سلام. امروز جمعه 5 شهریور ماه 1427 آگوست 2021 تحلیل روزانه بیت کوین رو خواهیم داشت، در حالی که بیت کوین دیروز تا 46000 پایین اومد و امروز کار خودش رو زیر 47000 آغاز کرده. با من همراه باشید. من حامد صفاریان هستم از مجموعه ابزارهای نوین مالی تالس و در این تحلیل‌های روزانه به بررسی بازار بیت کوین می‌پردازم با رویکرد معامله‌گران ابزارهای مشتق به خصوص آپشن. تحلیل‌هایی که من در اینجا ارائه می‌کنم از دو منظر تکنیکال و همچنین با استفاده از پارامترهای بازار مشتقات هستش. اگر مایل هستید از این تحلیل‌های روزانه استفاده کنید و به ارتقای کانال ما هم کمک کنید، پیشنهاد می‌کنم با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید و علامت زنگ اطلاع رسانی رو هم فعال کنید تا به مجرد انتشار یک تحلیل جدید یا ویدیوی آموزشی بلافاصله مطلع بشید. دوستان، شما با عضو شدن در کانال و لایک ویدیوها به رشد کانال و بهتر شدن محتوای اون کمک میکنید. در ضمن تحلیلی که من در اینجا ارائه میکنم همه جنبه اطلاع رسانی و آموزشی دارن. اگر شما بر مبنای این تحلیل ها معامله انجام میدید، مسئولیت اون با خود شماست. بریم به سراغ نمودار بیت کوین امروز. خب دوستان، همونطور که ملاحظه میکنید بیت کوین دیروز یک شمع قرمز رنگ خیلی بلند قامتی رو بست و تا تقریبا 46000 هم پایین اومد. 46000 هم عدد روانی بود، هم به نوعی یک حمایت محسوب میشد و همین که ما میانگین متحرک 200 روزه رو در اون منطقه داشتیم که همه اینها بیت کوین رو نگه داشتند در 46000. امروز هم کار خودش آغاز کرده با یک شمع هنوز قرمز رنگ نامعتبر که تازه کارش شروع شده و باید ببینیم که به چه شکلی این تکامل پیدا میکنه. اما اگر دیروز رو در نظر بگیریم میبینیم که یک بازار نزولی رو کاملا داره به ما نشون میده و یه شمعی است که توی هفته‌های اخیر به این اندازه ما بدنه نداشتیم قرمز رنگ. خب این میتونه نشانه این باشه که بازار نزولی میتونه آغاز شده باشه و یا اینکه این یک اصلاحی است برای یه حرکت بعدی که حالا بررسیش خواهیم کرد، و یا به نظر من محتمل‌تر این است که ما یک اصلاح روی کل این حرکت داشتیم و این احتمالاً ادامه پیدا میکنه. یه مقدار حمایت ممکنه بشه، بازگشتی رو ما داشته باشیم و بعد از اون ادامه اصلاح رو داشته باشیم. تا 44000 ما هنوز جا داریم. ببینید اگر این 44000 رو در نظر بگیریم هنوز تا اینجا میتونه اصلاح داشته باشه بیت کوین، اگرچه که حرکت به سمت بالا تا 48000 هم منتفی نیست تا قبل از این اصلاح. ولی اگر چنین اتفاقی بیفته و تا 48000 ما یه شمی رو ببینیم و بعد از اون تا 44000 پایین بیاد، یک ترکیب الگوی بسیار استانداردی رو پدید خواهد آورد بیت کوین که بهش میگن الگوی سر و شانه، و این میشه خط شانه ها و دو تا شانه اینجا تشکیل میشه و این هم این سر خواهد بود که یک چنین الگویی کاملا نشان از بازار در حال اصلاح و نزولی داره. چون این بازار خیلی هنوز حرکتش بزرگ نیست در اینجا، در مقایسه با کل حرکت بیت کوین نمیتونیم از یک بازار نزولی صحبت بکنیم، بلکه میتونیم از یک فضای اصلاحی طی مثلا میان مدت 3-4 هفته صحبت بکنیم و میانگین متحرک 200 روزه همونطور که می‌بینیم داره مدتیه که بیت کوین رو هدایت میکنه به این سمت و چند بار هم به زیر اون ما حرکت داشتیم، دوباره رفتیم بالا، اومدیم زیرش رفتیم بالا و اینجا هم این احتمال هست که دوباره همین حرکت ما به سمت پایین داشته باشیم و بعد یه حرکت به سمت بالا و احیانا بیایم پایین حتی شاید تا 42000. حد نهایی این هم 37000. اگه 37000 نگه نداره، این حمایت بسیار مهم 37000 اگر نگه نداره، اون وقت اساساً کلا باید دوباره ما شروع کنیم به تفسیر دوباره این حرکت‌های اخیر بیت کوین، چون کل این الگوی صعودی به هم میخوره. به نظر من در حال حاضر این مقدار بعیده که تا ما 37000 تا 37000 ممکنه بیایم پایین، ولی از 37000 پایینتر خیلی بعیده، چون فشار خرید الان خیلی زیاده. همه امید دارن به سمت حرکت به سمت بالا و کلا بازار آلت کوین ها هم داره خیلی فشار میاره روی بیت کوین و اتریوم که اینها رو به سمت بالا حرکت بده، چون اونجا داره اتفاقاتی در بازار آلت کوین ها میفته. اما اگر این حرکتی که ما داشتیم صرفا یک اصلاح موقت بوده باشه و بعد ما یه حمله به سمت 50000 داشته باشیم و از 50000 عبور بکنیم، 51000 مقاومت بعدی خواهد بود، بعد 52000 و بعد 54000 که هر دوی این مقاومت‌های اخیر رو، یعنی 54 و 52 رو الان به سراغشون خواهیم رفت، بررسی خواهیم کرد. خب این خیلی ساده تا اینجا تحلیلی که ما داشتیم. یه نکته هم دوباره یادآوری بکنم، امروز 27 آگوست جمعه و من مدت‌ها بود که این صحبت رو داشتم و این تحلیل رو داشتم که ما روز جمعه زیر 50000 خواهیم بود. این الان درست در اومده. میتونست غلط از آب در بیاد. قرار نیست که اگر یک تحلیل ما درست از آب در اومد خیلی به خودمون افتخار بکنیم، بلکه ما اینجا با احتمالات سر و کار داریم و احتمال بیشتر این بود ممکن بود اتفاق دیگری هم بیفته. اما به هر حال من بر اساس تحلیل از روی بازار مشتقات به خصوص آپشن این تحلیل رو ارائه دادم که همونطور که میبینید الان محقق هم شده و ما نه تنها زیر 50000 که زیر 47000 داریم به سر میبریم و در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه هنوز چند ساعت مونده تا پایان انقضای آپشن های 27 آگوست و
همه آپشن های زیر 50,000 در سود خواهند بود و همه آپشن های بالای 50,000 که در موردشون صحبت کردیم اونها همه در زیان خواهند بود و بسته خواهد شد که یک نگاهی بهش میندازیم. اما قبلش یک نگاهی داشته باشیم به نوسان ضمنی. نوسان ضمنی همونطور که می‌بینید بر اثر این حرکت اخیر نزولی بیت کوین به سمت بالا رفت و این یعنی چی؟ یعنی داره تایید میکنه حرکت نزولی رو. روزهای پیش می‌دیدیم که نوسان ضمنی هنوز در حال تصمیم گیری بود که ببینه بالاخره کدوم جهت رو میخواد به عنوان قطب نمای بازار به ما نشون بده. الان می‌بینیم که همونطور که عرض کردم وقتی که بیت کوین به سمت پایین حرکت میکنه نوسان ضمنی افزایش پیدا میکنه، یعنی حرکت‌های به سمت پایین باعث هیجان بیشتری میشن، باعث گرون شدن آپشن ها میشن و به این ترتیب میشود گفت که تأیید میشن از جانب نوسان ضمنی. اگرچه باید همیشه در نظر داشته باشیم که اندازه اینها چقدر در مقابل کل حرکت بازار. همونطور که میبینید خیلی قوی نیست، اما یک حرکت روند رو داره تقریبا آغاز میکنه به سمت بالا به نظر میرسه که اگر این اتفاق بیفته، یعنی ما حرکت به سمت پایین داشته باشیم و این حرکت به سمت بالای نوسان ضمنی ادامه پیدا بکنه، یعنی بازار نزولی است. بریم به سراغ 27 آگوست و قیمت اعمال‌های مختلف و حجم معاملاتی که انجام شده روی اون. همونطور که ملاحظه می‌کنید الان ما روی 47,000 هستیم. قبلا بارها در این مورد من صحبت کردم که ما یه چیزی داریم به اسم مکس پین. این مکس پین در روز سررسید، اگر که این سررسید مهم باشه که 27 آگوست مهم بود، از کجا می‌فهمیدیم؟ از روی این نمودار که حجمش می‌بینیم که خیلی بزرگه. همینجا می‌فهمیم که چی مهمه برای ما. 24 سپتامبر و 31 دسامبر الان مهم هستن. خب 27 آگوست وقتی اهمیت داره یعنی اینکه ما مکس پینش باید جدی بگیریم و این حجمای این شکلی رو اینجا باید جدی بگیریم، همونطور که ما گرفتیم. و مکس پین همونطور که می‌بینیم قیمت رو به سمت خودش داره میکشه و کشیده از هولوش 50,000 که ما بودیم تا امروز. الان ما زیر 47,000 هستیم، درست در این منطقه. بعید نیست تا 44 همونطور که عرض کردم ما حتی پایین بیایم، بعید نیست. اما به هر حال احتمال این که ما بتونیم امروز با این وضعیت و با این شمعای قرمز بپریم بالای 50,000 خیلی خیلی کمه و به این ترتیب تمام کالهایی که تمام این میله‌های سبز رنگی که شما اینجا ملاحظه می‌کنید همه رو با هم جمع بزنید میشود سودی که فروشنده ها داشتن بر اساس قیمت نوشنال. البته این هست تا این وقتی اینجا نوشته 176 میلیون به این معنی نیست که 176 میلیون فروشنده ها اینجا سود کردن. این قیمت نوشنال آپشن های بیت کوین های معامله شده روی آپشن هاست. آپشن ها قیمتش باز کمتر از این، اون قیمت آپشن ها رو اینجا سود میکنن. منظور من چی؟ منظور من این است که فروشنده های این مقدار آپشن اینجا سود میکنن و فروشنده های این مقدار آپشن اینجا ضرر میکنن. خب کی بیشتر اینجا سود کرده و کی ضرر کرده؟ فروشنده ها در مجموع بیشتر سود کردن و خریداران آپشن کال ضرر کردن. این همون چیزیه که من همیشه براش تاکید میکنم ببخشید و این تایید داره میشه اینجا که فروشنده ها همیشه حرفه‌ای تر هستند. اینو همیشه ما میبینیم توی بازار وقتی بهش نگاه بکنیم. خب این بود 27 آگوست. بریم به سراغ حجم های مشکوک امروز. یه حجم مشکوک توی سررسید 10 سپتامبر ما میبینیم که این حجم مشکوک رو اینجا میبینید تقریبا روی دو تا قیمت اعمال، یعنی 52,000 و 54,000 اگه یادتون باشه من این عددا رو اسم بردم، روی هر کدوم بیشتر از 1000 بیت کوین معامله شده در حوزه آپشن ها و به احتمال خیلی زیادم کال هستن. اینا پوت نمیتونن باشن و کال هم هستن به واقع، چون که کسی نمیره روی قیمت اعمال 52 54 الان پوت بخره یا بفروشه. خب پس اینجا ما کال معامله شده داریم در تاریخ سررسید 10 سپتامبر. حالا باید ببینیم که این به چه معنا میتونه برای ما باشه. همونطور که میبینید بقیه خیلی مهم نیستن، بقیه همه زیر 500 تا هستن، زیر 300 تا 200 تا 100 تا، اینا هیچ اهمیتی ندارن، بلکه این الان برای ما اهمیت زیادی داره. خب اول از همه طبق همون صحبتی که قبلا کردم باید ببینیم که وزن 10 سپتامبر اصلا چقدر هست. همونطور که می‌بینیم هنوز خیلی اهمیت زیادی نداره در مقابل 24 سپتامبر، اما میتونه، چون که بلوکی معامله شده، چون یه جا معامله شده، یعنی پول هوشمند اومده توی بازار، میتونه برای ما معیاری باشه برای اینکه ببینیم تا 10 سپتامبر چه اتفاقی ممکنه بیفته در بازار. بریم به سراغ 10 سپتامبر. می‌بینیم که بله خیلی جالبه. برای اینکه ببینیم این چرا جالبه و چرا با 3 سپتامبر فرق میکنه، من یه مقایسه الان براتون انجام میدم. 3 سپتامبر ببینید تقریبا همینه به لحاظ وزن، ولی 3 سپتامبر جالب نیست. ببینید جالب به چه معنا؟ به این معنا که خبر خاصی اونجا نیست. شما اینجا معامله خاصی رو توی 3 سپتامبر نمیبینید، همه هم وزن و هم قد و همه چی تقریبا یکسان اینجا شکل گرفته. ولی توی 10 سپتامبر شما این میبینید که یه اتفاقات اینجا افتاده، یعنی دو تا میله خیلی بلند توی 52 و 54 کال داریم. همونطور که میبینید پوت هم نداریم. قبلا هم گفتم خدمتتون.
و مکس پینش هم روی 48000 که حالا این مکس پین خیلی اهمیت نداره چون 10 سپتامبر تاریخ سررسید مهمی نیست، اما 52 54 اومدن اینجا حجم عظیمی به صورت بلوکی و یکباره معامله کردن، کال خریدند و فروختند. ما همیشه پشت فروشنده ها میستیم و نگاه میکنیم ببینیم اونها دارن چگونه میبینن بازار رو. کسی که 52000 54000 تا 10 سپتامبر کال میفروشه، یعنی بریم رو نمودار ببینیم یعنی چی فکر میکنه، یعنی احتمال میده که تا تاریخ 10 سپتامبر ما بیت کوین رو بالای 52 و 54 نخواهیم داشت، حالا بگیم 54. یعنی اگر که ما یه حرکت صعودی رو ادامه دار ببینیم تا 10 سپتامبر حد نهایتش 54. این تحلیلی که این کسی که آپشن رو فروخته کرده کاملا واضح و آشکاره. بنابراین برای ما میتونیم پشت این سوار شیم اگه دلمون بخواد و در نظر بگیریم که ما اگر که حرکت صعودی داشته باشیم، یعنی اون سناریوی دیگری که من ازش صحبت کردم، اون وقت حد نهایی این تا 10 سپتامبر 54 خواهد بود به همین راحتی. خب دوستان، قبل از اینکه جمع‌بندی بکنم پیشنهاد میکنم که ویدیوهای چند روز گذشته رو نگاهی بهش بندازید، چون مجموعه این ویدیوها یه تحلیل رو خدمت شما ارائه میدن. اولین ویدیویی اگر هست که میبینید از کانال ما، حتما سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید اگر که پسندیدید و میپسندید این تحلیل ها رو برای اینکه ادامه داشته باشن. یه کانال تلگرام هم هست که اونجا زودتر روزانه میتونید تحلیل ها رو به صورت متنی 2-3 ساعت زودتر دریافت بکنید و بعد ویدیوش اونجا هم آپلود میشه. خب برای جمع‌بندی من میخوام برم به سراغ اتریوم اگه نگاه بکنیم هنوز یک مقدار جا داره برای اصلاح. همونطور که میبینید بذارید یه مقدار من بکشمش عقب که شما کلیت ماجرا رو ببینید. ببینید اتریوم یه صعودی داشته و اون شکلش با شکل حرکت بیت کوین کاملا متفاوته، اما اتریوم و بیت کوین با هم یک همبستگی و همبندی و پیوندی دارن که حرکت‌های همدیگه رو به سمت هم میکشن. الان اتریوم هنوز جا داره تا یه اصلاح روی 2900 تا. ببین 2900 هم خیلی مهمه و این رفته بالا اومده پایین، داره هنوز حرکت میکنه، چیز خاصی نمیتونه جلوی اینو الان بگیره که تا 2900 پایین بیاد. پس احتمال اینکه پایین بیاد هست و اتریوم اگر پایین بیاد تو این شرایط کاملا قرمز رنگ کل بازار، بیت کوین هم پایین خواهد اومد و این 2900 اتریوم تقریبا معادل است با، الان عرض میکنم خدمتتون، با 42000 بیت کوین. حواستون باشه. ولی 42000 بیت کوین فرقی که با اون 2900 اتریوم داره اینه که خط شانه ها اگه بخواد تشکیل بشه ما رو 44000 اون خط رو خواهیم داشت، در حالی که 2900 اتریوم در واقع میشود به نوعی همون خط شانه ها. پس نتیجه میگیریم که اگر که اصلاح داشته باشیم امکان داره که بیت کوین ما حتی طی همین امروز و فردا امکان داره تا 44000 هم پایین بیاد. بنابراین باید حواسمون به این باشه. اما ممکنه حرکت صعودی باشه و دوباره ما یه حرکت رو به سمت 48000 ببینیم. به نظر من ما از 48000 بالاتر نمیریم. اگر بریم شکل ترکیب حمله‌ای میشه، یعنی حمله به 50000 خواهیم داشت. اگر 50000 رد بشه به سمت 52 54 میتونیم حرکت داشته باشیم. اما اگر زیر اون بمونیم و یک شانه سر ما اگه ببینیم، اون وقت خیالمون راحته که تقریبا تا پایان سپتامبر ما زیر 50000 خواهیم بود. خب دوستان، پس اون عدد 52 و 54 رو که برای شما امروز تحلیل کردم فراموش نکنید. حالا روزهای آینده هم یه خورده بهش میپردازیم. تا 10 سپتامبر قرار ما 52 و 54 بود. از این بالاتر به هیچ عنوان نخواهد رفت. البته احتمالش هست، همیشه اینجا ما با احتمالات سر و کار داریم، همیشه تاکید میکنم. بسیار خوب، از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم و تا فردا، خدا نگهدار.